درباره علم ابن قیم چی میگه؟ میگه علم سینه آدم رو منشرح میکنه و اونقدر این سینه رو وسیع میکنه، وسیع‌تر از کل جهان. متن عربیش بخونم زیباست. میگه فإنه یشرح الصدر و یوسعه حتی یکون اوسع من الدنیا. اونقدر میگه دل و منشرح میکنه علم، اطلاعات، معلومات مفید خوب دل و گشاد میکنه و وسیع میکنه به درجه‌ای که وسیع تر از دنیا قرار میده و دو چیز ساحل نداره، یکی دریای علم و یکی دل انسان. تو چقدر محبت میتونی داخل اینجا بدید بازم پر نمیشه. خداوند از زمین و آسمان بزرگتره، تو این دل تو جا داره. محبت خداوند به وسعت آسمان ها و زمین ها و مافوق اونهاست. محبت چقدر مؤمنین تو دلته. این چارچوب، این دیوار اگر 400 نفر توش فشرده بشینن تمام شد، ولی تو دل تو 1 میلیارد نشسته، 1 میلیارد و 400 میلیون نشسته، بلکه 5 میلیارد نشسته. دوست داری که اون 4 میلیارد هم مسلمان بشن، خوب بشن، مؤمن بشن، با خدا بشن. پس محبت اونام دارید، محبت قبل از اینام داشتید، محبت اونایی که بعدم میان دارید. این دل وقتی که محبت خدا توش میشینه و علم خدایی توش میشینه باز میشه، وسیع میشه. و وقتی این محبت ها و این علم و تقوا و ایمان ازش خارج میشه، خشک میشه، فشرده میشه، تنگ میشه، تحمل هیچ کس نداره. بعد میگه ولیس هذا لكل علم، و این برای هر علمی نیست، بل للعلم الموروث عن الرسول صلی الله علیه و سلم و هو العلم النافع. میگه برای هر علمی نیست، بلکه برای علمی است که از رسول الله صلی الله علیه و سلم به ارث رسیده و اون علم نافع هست. ما دو نمونه عالم شدن داریم. عالم شدنی که نیاز به مدرسه هست، کلاس درس هست، معلم هست، سر کلاس باید بنشینی، صندلی هست، قلم هست، دفتر هست، گوش دادن هست، نگاه کردن هست، نوشتن هست، مذاکره کردن هست، حفظ کردن هست تا تو عالم بشی. اگر نیتت هم خیر باشه عالم میشی. این یک نوع علم. اما علم دوم علم لدنی بهش میگن. نیاز به قلم و دفتر نیست، سر کلاس هم نمیخواد برید. علم لدنی. علم لدنی 2 تا آیه دربارش آمده. یکی چند شب پیش گذشت، میخواستم ترجمهش کنم نشد، و دیگری چند شب بعد میاد. ولی من برای شما میخونم. خاطرتون هست آیه 282 سوره بقره، آیه دین، طولانی ترین آیه در قرآن، 1 صفحه است. آیه دین بهش میگن. آخرین آیات این آیه است. آیه 282 سوره بقره. واتقوا الله. دنبالش چیه؟ واتقوا الله شرط و مشروطه. دنبالش کی میگه؟ واتقوا الله. شما دوست دارید عالم بشید؟ یک علم باید برید سر کلاس درس، استاد بیاد سر کلاس درس، 1 ساعت بشینید، صندلی، میز، قلم، دفتر، کتاب باز کنی جلوت. اون یک علم طبیعیه. هر کسی به اندازه استعدادش و دقتش و ادبش و نظمش و حضورش در کلاس و مناقشه درس با استاد یاد میگیره. اینم دوباره به اندازه درصد هست. واتقوا الله. کسی نگفت دنبالش. و یعلمکم الله. درسته مجید؟
آیه قرآن پس این واتقوا الله، تقوای خدا داشته باشید، از خدا بترسید. نتیجهش چی میشه؟ و یعلمکم الله، الله میشه معلمتون، خودش شخصا میاد معلمت میشه. از این دیگه صریح‌تر خدا صحبت نکرده. واتقوا الله، بعد میگه و یعلمکم الله، جمعه، و خطابش جمعه، میگه با هم از خدا بترسید، خدا همه تون رو عالم میکنه. خیلی مختصر، شرط و مشروط. اولی تحقق پیدا کرد توسط شما، دومیش که خلف وعده نمیشه. نیاز به قلم دفترم نیست، 10 سال مدرسه دینی رفتنم نیاز نداره. واتقوا الله و یعلمکم الله. از این دیگه امیدوار کننده تر که خدا شخصا خودش میگه من معلم شما میشم. واتقوا الله و یعلمکم الله. هممون با هم تصمیم میگیریم که الله کاری بکنیم که الله معلم ما بشه، بیاد اصلا کلاس درس برای ما بذاره. احساس بکنی که اصلا شناختت، فهمت، درکت، شعورت روز به روز نسبت به خودت، به شخص خودت و هدف از خلقتت و به کل طبیعیت پیرامونت و به کل این کلامی که نازل شده و احادیث پیامبر صلی الله علیه و سلم و فلسفه وجودت، روز به روز اطلاعاتت بیشتر بشه، شعورت بالاتر بره. واتقوا الله و یعلمکم الله. بعدش دوباره چه گفته؟ ختم آیه والله بكل شیء علیم. خداوند هر چیزی را میداند. یه چیزایی یادت میده که فقط خودش میدونه. و علم آدم الاسماء كلها. والله بكل شیء علیم. خدا به هر چیزی عالم هست. همه چیز خدا بلده. یه رمز و رموزات یادت میده که فقط خدا خودش میداند و تو این رمز و رموزات یه قدرت هایی برات تولید میکنه، ایجاد میکنه، به وجود میاره که سبحان الله. حضرت عمر رضی الله عنه روی منبر رسول الله صلی الله علیه و سلم در مدینه خطبه میخوند. لشکرش تو ایران میجنگیدن. یک دفعه فریاد زد یا ساریة الجبل. تقوا چنین علمی رو تولید میکنه که اون علم قدرت رو تولید میکنه. سربازان امیرالمومنین عمر بن الخطاب وقتی میخواستن از دجله و فرات رد بشن، در حال تلاطم بود، با اسباشون از دجله و فرات رد شدن. اون طرف هم مدائن پایتخت یزدگرد سوم بود که همه منتظرشون بودن که قتل عامشون بکنن. نه دریا مقاومت میکرد، نه اقیانوس جلوشون میایستاد، نه صحرا، نه طوفان، نه باد. جامعه ما مریضه، خود ما همه مریضیم. دو نفر رو نام میبرم، شنیدید اسمشون. یه نفر رو که خیلی میشناسید، محمد ابن ادریس شافعی رو که میشناسید، دنیای علم بود. ابن تیمیه رحمت الله علیهم اجمعین که میشناسید، هم جهاد هم علم، با قلم و با شمشیر، امر به معروف نهی از منکر، نوشتهاش و شمشیرش. بعضی موقع معلوماتش فراموش میکرد. وقتی معلوماتش فراموش میکرد سر کتاب باز نمیکرد نگاه بکنه یادش بیاد. خودمون تا فراموش کردیم سر کتاب باز میکنیم، نوت برداری میکنیم، یادمون آمد تو جیبمون میذاریم. ولی وقتی معلوماتش فراموش میکرد میرفت یک گوشه مینشست شروع میکرد استغفر الله العظیم، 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 استغفر الله. بعضی موقع به 1000 بار میرسید، یادش نمی آمد.
بسته بود. بار هزارم یک دفعه ذهنش باز میشد، خدا به دلش القا میکرد، حافظش رو بر میگردون.